کتاب شعر زیبای نهان، اثر نیما شهسواری. ژیلا. دختری گیلانی از آن روستاها کم فروغ، در دل جنگل بگو آزاده و اینسان غروب. خانه اش قلب طبیعت، آن درختان پرشکوه، او به قلب فقر از دنیای زشتی در عبور. آمده دنیای را بیند که اینسان بار چیست، این جهان فقر و به هر کس در پی آن کار چیست. آن پدر در قلب بیجار و نشا در کار زیست، از دل خاک آمده بیرون و قوت و خار نیست. قلب باران می تراود نغمه یا شفته را، آن پدر با جان خود سازد جهانش خار نیست. در دل آن جنگل و پرواز باز و بال زاد، او به دنیا آمده در فقر و این انکار نیست. سردی و فقدان گرما و به آغوشش تو را، او به جان خود تو را مرهم در این اصرار زیست. بر تو آن نانی دهد که از قلب خود او آورد، او به جانش سفره و با قلب خود افطار چید. گرچه دنیایش پر از فقر و به دل آن روستا، لیک این غلیان احساس درون انکار نیست. او پدر دارد که دنیایش همه این دخت جان، مادرش بر شادی ژیلا همه اصرار زیست. او به قلب جنگل و در قلب گیلان جاودان، او به زیبایی و گلها و دل بیخار زیست. هر نفس را عاشقی های پدر بر جان خیش، با همه جانش پر از احساس مالامال زیست. او چنین آمد میان و این چنین او رشد تا، گل به دنیا و همه گلهای او بیخار زیست. حال که سنش رسد آن 15 را در فرا، بیند او دنیا و این دنیای سردمدار کیست. این جهان را پر ز فقر است و پر از تنها گدا، آن خدایان در دل تخت و به تاج انکار نیست. این چنین جمعی گدای لقمه نانی و رها، جان اینان از برای شاه چون ابزار زیست. کودکی کز کار و با خونش خدا را کرد شاد، نوش جان آن خدا و این خدا قهار کیست. تن فروشی که از دلش آن زن شود او دردوار، جای هیچی در سخن ابراز این انکار چیست. او دلش پر می کشد بر داد و انصاف و هزار، این چنین راهی بگو در جام جمع اظهار چیست. او شناسد راه خلق و آن رفیق دور راه، بر تساوی جهان ابراز و آن اصرار زیست. او فدایی می شود بر خلق و بر توده رها، او به افیون خدایان جامه اجبار زیست. حال او در حزب اینان داد راه و داد پیش، این جهان او را مثال قاتل و اشرار دید. حرف او حرف رهایی بود و داد از قلب ها، در پی آزادی و انصاف و او آزاد زیست. حزب آنان در ره آن خلق بوده پیش تا، این عدالت بر جهان آزاد و او آزاد زیست. آمده بیرون و با فریاد خواه از جسم را، شاه را از تاج خود انکار و در انظار نیست. هر نفس را می دمد در خلق تا آن محض جاه، در پی آزادی و انصاف خود در جاه زیست. باید از نو ساختن ایران ما را کس شکوه، این چنین صدها هزاران ساله را اکرار چیست. او به زندان میبرند و پیش تا در دست راه، با شکنجه او خود و دنیای خود انکار نیست. راد تنجیلا بگو در دستگاه و دادگاه، نغمه اش فریاد این آزادی آزاد زیست. شاد می دارد همو را پرتگاه و شامگاه، تازه خود هم خیشتن بیزار و در انکار زیست.
او به زندان از برای خلق، او در پیش بود در عدالت زندگی را جا، او در کار زیست بر دل زندان و شاهی و خدا و دورها، او به دنیای خودش آزاد، او آزاد زیست. قلب این ایران شده آشفته راه و کینه ها، آمده ملای کین بر خاک ما بر این سرا، هزل و هذیان و دروغ آن خدای کهربا، جامعه ایران درید و کار این زندار چیست؟ این چنین قی از دل آزادی و این بردگیست، تو بگو ایران ما را شادی از اشغال چیست؟ دیو رفته او برون و این ملائک حوریا، وای بر ما این همه کشتاران آزاد زیست. این چنین گوید به تقیید در دل مکر خدا، هرچه زندان را به آزادی سیاسی وای چیست؟ آن زن راد و بگو دختر رهایی گیل خان، آمده بیرون و او دافع از آن آزاد زیست. گول آن مکر و فریب و کهربا را خویش خورد، مردمانی که از هزاران در پی آزاد زیست. دل به درد آید از این کوشش از این شبگیرها، این خدایان طعمه گور و بدین بدکار چیست؟ وای بر فرجام ما که از آن همه شور رها، این چنین دیوان به کار آمد در این بیدادگاه. آن زن آزاد آن ژیلای ما آن گیل خان، آمده از حبس رو بیرون و حالا پیش خان. جمع ایران مست مدهوش چنین پیروزی است، شاه را ساقط از ایران و بدین شب کوری است. حال دیگر دخت آزادی رها آزاد بود، فکر او در راه آزادی جهان آباد بود. باید آن ریشه ز فقر را برکند او پیشدار، او جهان انصاف خواهد بر جهانی پیشخواه. آید و در قلب آن ملا برایش کار نیست، هرچرا او قبضه بر ملا و جمع هار چید. لیکن این ژیلان نماند از پی آن کارزار، جان او در قلب انصاف و جهان آزاد زید. باید او کار کردن، باید او را پول تا حق او انصاف و در دنیا همه آزاد زید. هر تلاشی می کند تا ذره‌ای محزون طلا، آورد بر جمع این انسان و فقر آزار دید. او جهانش را برای نشر انصاف است داد، او به دنیا پر کشد تا جام جم آزاد زید. هر تلاشی می کند تا بهر آن این خلق زار، هیچ در دنیا نباشد جام جم آزاد زید. او جهان بیند همه ایران ما را زشت شاه، این خدا آمد به جای آن خدا او است شاه. این چنین بردار می دارد همه تن فکر را، او کشد آزاده را بردار و او را جسم شاه. این شده ملای کین و او شده اغواگری، بر سر دار آورد آزادگان و فکر را. شاه را بیرون آن شاه دگر آمد بران، تازه خون و جان انسان او شود این شاه خان. او همه دنیا را زشتی و کین خیش بود، شاه ایران گشته ملا و بکین و ریش نور. از گذشته دیرتر زشتی فراتر باز کرد، جام دنیا را به کام خیشتن آغاز کرد. این خدا جان همه ایران ما را او درید، هر تن بی سر همه سرهای ایران را برید. این چنین دید و به زشتی های این دیوان پلید، دخت او بار دگر فریادهایی سر کشید. آمده طغیان کند فریاد آزادی کشد، آمده دنیا به زشتی همان خالی کند. بار دیگر او به میدان آمده تا خویش را، در دل جنگ خدایان این چنین خالی کند.
از پر و پا خسته و لیکن رهش آزادگیست. حق و انصاف و به فریادش همه آبادگیست. باید این دنیای زشتی و همه ایران ما، باید او را غرق تغییر و به خوشحالی کند. این همه میدان به پیشش لیکنان ژیلا رها، با همه فریاد خود دنیا به آزادی کند. ذره‌ای نتواند او را در سکوت و هیچ راه، باید این ایران و از اسلامیت خالی کند. او به میدان است، در جنگ است و در آن شاه را، با همه جانش جهان را غرق آزادی کند. در دل میدان و فریادش عظیم و در فرا، آمده جمعی از آن مزدورهای آن خدا. دستبند او به زنجیر و حصار و کین شاه، این چنین ملای کین ایران من خالی کند. او به زندان است و در حسری بدین سان شاخا، این چنین ملای کین آزادگان حالی کند. در دل حسر و به زنجیر و در آن بیدادگاه، بار دیگر خانه بر ژیلا و زندانی کند. او به هر وقت اذان و دارد او شلاختن، جان او در خون خود بدمستی و حالی کند. می کشد جانش همه تابش در این سنگار راه، با همه جان و جهان خیش آزادی کند. بر دهانش ریخت آن سرب و به داغ و بود تاب، او زبانش را به فریاد و دلش خالی کند. می کشد او را به صدها بار آری شاه پیر، او جهان خیشتن را غرق خوشحالی کند. اینقدر او را شکنجه می کند شاه و خدا، تا به انکار رهایی نغمه بیباکی کند. این تن گیلانان آزاده و ژیلای ما، با همه جان و جهان خیش آزادی کند. شاه بی شرم و بگو ملای کین و آن خدا، آمده کشتار عوام جهان شادی کند. قتل عام هر نفس آزاد خواه و راهدار، او به کشتار نفسها این چنین شاهی کند. حکم او بر کام زندان لشکری از زه شاه، سال خون آمد که او اینان خدا راضی کند. سال کشتار و بگو سال شجاعت خاوران، 67 است و خدا بر جان ما شاهی کند. آمده بر روی این عاشق خدای زشت رو، تا نفس گیرد جهانش غرق خوشحالی کند. جیل زن ژیلای ما آزاد خواه و پیشگام، در برابر آن خدا بنشسته او شاد است کام. بر خدا ایمان تو داری حال گو این قصه را، سال خون سال خداوندان پوشالی کند. حکم او خون است و خونش از زمین ها در فرا، وای بر ما این خدا بر ما چنین شاهی کند. دست نوشته خونی و دستار خونی از خدا، پاکی تن را ز هر جان هر نفس خالی کند. حکم خون است و به خون ریزی و پاکی را خدا، جسم اینان را به دشخیم خودش مالی کند. باکره را قلب فردوس و درونش راه داد، باید این پاکی تن را از جهان خالی کند. آمده حکمی و در پیشان خدای نابکار، رو به دنیا و خدایش این چنین شادی کند. حکم مرگ است و به حکم خون آری چوب دار، قبل آن پاکیز تن را این خدا خالی کند. این اتاق تارک و نمدار و آری بود شاه، گریه و اشک و به خون بارد و او نالی کند. میدرد تن را و روحش آن خدای مکر را، از همه اشک جهان او غرق خوشحالی کند. میکشد او میدرد جان و تنش را میخورد، پاکی جانش به زعم خیش او خالی کند. بر تناب و جسم و این آزاده در آن پیش راه،
با همه جانش جهان را غرق آزادی کند. دختر جان و تو ژیلا ای رها آزاد ماه، با چنین زشتی نتواند او تو را خالی کند. آمده دستور بر جان پدر در پیشگاه، این جسد از دخترت را او به تو آنی کند. میدهد بر دست آن پیر و به پیشان است رو، از چکیدن اشک و خون او خود جهان خالی کند. این همه پولی که در پیشت به رویت بود پیش، مهران دختر بود دنیا به بیزاری کند. با دو چشم اشک فریاد و رها در پیش خواند، دخترم با جان جهان را غرق آزادی کند.